جهان سلام بر وحدتی کن امری کن تو دلزوری رهبری کن تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام جوبای دنو تو رام فشار نیار سریتان از وزیری دفاعی پای پومپیو تو پرسان تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام دخل بگری بگرام بعد از او جان تو دیگر شاید بگیر آرام تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام لا اله الا الله بیرقی افغانستان هر کشوری که زور گفت آخر شده پیشیمان تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام اشوراوی انگلیس یک رامو کدی پرسان سیزده پینجا و هفته قصه میکد بریتان تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام آخری سربازی سرخطی خبرا شد اشرف غنی تو گوریخ مچوم و در کجا شد تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام خدمت های خلیل زاد هیچ وقت نبرید از یاد جوبای دنو کابینش چقدر مفت بازی داد تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام گوش بگیر که با تو رام 20 سال پیش بودی بگرام 4 سال شده گریختی چی اما دیادی کن تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام تو رم و گم و تو رام دخل بگری بگرام بعد از او جان تو دیگر شاید بگیر آرام تو رم و گم و تو رام بعد از او جان تو دیگر شاید بگیر آرام بعد از او جان تو دیگر شاید بگیر آرام